سلام، من حسامم و اومدم براتون در مورد یک موضوع خیلی پرطرفدار صحبت کنم که اینه که فرق بین رشته‌های هنرستان، فنی حرفه‌ای، کاردانش، کامپیوتر توضیح بدم که بگم اگر میخواید برید فنی حرفه‌ای چطوریه، کاردانش چطوریه. با من همراه باشید. خب اول بریم سراغ این که اصلا رشته کامپیوتر چیه. من امروز میخوام در مورد رشته کامپیوتر و فرق رشتهش داخل فنی حرفه‌ای و کاردانش رو توضیح بدم. رشته کامپیوتر رشته‌ایه که خیلی پرطرفداره، ما عاشقشیم، کسایی که این ویدیو میبینن عاشقشن و دلیلش هم اینه که آیندهش خیلی روشنه و هر چیزی که دم دستمون هم هست، از موبایل و لپتاپ و اینترنت و نمیدونم برنامه و هوش مصنوعی، هر چیزی که دم دستمون هست به کامپیوتر وصله و یعنی ما در روز همش با کامپیوتر سر و کار داریم و اینکه نمیشه گفت هر کسی وارد این رشته بشه آینده شغلی تأمین و گودی داره، ولی اگر پشت کار داشته باشه توی هر کاری آینده خوبی داره. توی این کارم با علاقه و پشت کار میتونه آینده خیلی خوبی بسازه برای خودش. بریم اول سراغ کامپیوتر تو فنی حرفه‌ای. داخل شاخه فنی حرفه‌ای بیشتر درس‌ها حالت علمی و تئوری دارن، یعنی شما علاوه بر کار عملی مثل برنامه‌نویسی و شبکه یه پایه قوی از ریاضی و منطق هم یاد میگیری. مثلا برنامه‌نویسی به زبان‌هایی مثل سی شارپ و پایتون، طراحی و پیاده‌سازی پایگاه داده، شبکه و سخت افزار و حتی تحلیل سیستم ها. مزیت بزرگ فنی حرفه‌ای اینه که وقتی دیپلم گرفتی راحت‌تر میتونی کنکور کاردانی بدی و بری دانشگاه. 2 سال کاردانی، 2 سال کارشناسی، 4 سال لیسانس. اینطوریه فنی حرفه‌ای. فنی حرفه‌ای کنکور داره، کاردانش کنکور نداره. فرقشون اینطوریه. توی فنی حرفه‌ای بهتون سوالات کنکور هم بهتون میدن، باهاتون کار میکنن و میرید داخل آزمون کنکور شرکت میکنید و کنکور میدید. کاردانش بیشتر تمرکز رو کارهای عملی و مهارت‌های کاربردی داره. زیاد با ریاضی و فیزیک و شیمی و منطق و اینا کار نداره. کاردانش میاد توی تخصصی، مثلا میاد یه چیز آسون‌تر دیگه، نمیاد یه دفعه بهتون پایتون و سی شارپ و اینا رو یاد بده، بهتون میاد HTML و CSS یاد میده. اینا خیلی مثلا مبتدی تره، آسون تر یادش میگیری، سریع تر یادش میگیری و اصلا اینو بهش نمیگن زبان برنامه‌نویسی، یه سری تگه. خب برنامه‌نویسای خیلی حرفه‌ای به اینا میگن تگ، دیگه زبان برنامه‌نویسی نمیگن. اینا رو بهتون یاد میده. بعد توی رشته گرافیکش بهتون فتوشاپ و نمیدونم افتر افکت و کارهای گرافیکی و ساخت محتوا اینا یاد میده تو گرافیکش. بعد در کل کاردانش خیلی آسونه دیگه. فنی حرفه‌ای یکم سخت تره. فرقش هم دقیقا تو همین آسونی و سختیشه. فرقش تو آسون بودن و سختیه، فرقشون بین همین هست. من خودم رشتم کامپیوتر توسعه و توسعه صفحات وب این بود. توسعه صفحات وب رشتم ندارم رفت دیگه. درس الان تمام شده. توی کاردانش درس خوندم. یه سریا بودن اصلا هیچی یاد نمیگرفتن، همینجوری هم معلمان بهشون نمره میدادن و میرفتن والا، ولی من خدا وکیلی همه چی یاد گرفتم. الان HTML CSS توی دهم بهتون مثلا میاد 1 و 0 رو یاد میدن که 1 و 0 یا همون 0 و 1 فرقی نمیکنه. این دوتا اعداد کامپیوتریه
و مثلا میان تو دهم بهتون آفیس رو یاد میدن، ورد رو یاد میدن، اکسل رو یاد میدن، اینا رو یاد میدن. میری تو 11ام یکم پیشرفته تر میشه، بازم 11ام هم زیاد یادم نیست، ولی 12ام بهتون PHP یاد میدن، یکم حرفه‌ای تر شد. PHP دیگه زبان برنامه‌نویسی میشه. بعد وردپرس میاد، وردپرس بهتون یاد میدن. ولی در کل چه فنی حرفه‌ای بخواید برید، چه کاردانش بخواید برید، باید بیرون از مدرسه اون چیزی که دوست دارید رو دنبال کنید و یعنی به جای نمیرسید. پشت کار یعنی همین دیگه، یعنی توی یوتیوب شما بیاید یاد بگیرید، توی مدرسه که یاد میگیرید همون رو بیاید توی یوتیوب حرفه‌ای ترش یاد بگیرید. چند بار تمرین کنید، برای خودتون کد نویسی کنید، نمیدونم مثلا هاست بخرید، سایت بسازید، بدید بیرون، دامنه، همه چی و اینا رو خودتون یاد بگیرید. من مثلا اینجوری بودم، یاد میگرفتم، میرفتم به بچهای کلاسم کمک میکردم، مثلا یه جوری کمک معلم میکردم. فرقشون هم بهتون گفتم دیگه، فرق اصلیشونه که فنی حرفه‌ای یه چیزی مثل اینجوریه که پایه علمی و دانشگاهی قوی میکنه برات، بعد آینده‌ت هم بیشتر سمت دانشگاه و کارهای تخصصی میره. کلا فنی حرفه‌ای اینطوریه. ولی کار دانش یه مسیر میانبره دیگه، درجا میری تو بازار کار. خیلی کارا داره کامپیوتر در کل، ولی باید زرنگ باشید، یعنی تو همه جا باید زرنگ باشی و انگلیسیتون هم باید قوی باشه. اینو حواستون باشه. مثلا بچه‌ای بودن تو همین همکلاسی خودم انگلیسیشون ضعیف بود، ریاضی هم هیچی نمیدونستن، از کامپیوتر هم چیزی سر در نمی آوردن، اومده بودن همینجوری کامپیوتر، گفتن ما همینجوری دوست داشتیم اومدیم. خب بابا نمیتونی نرو کامپیوتر نرو. امیدوارم که بهتون کمک کرده باشم. اینم اولین ویدیو من بود، خیلی ساده، فقط تصویر خودم و یه سری حرف ها از دهنم برای شما گفتم. ببینم تونستم کمکتون بکنم یا نه، حالا نمیدانم. حالا اگه خوشتون آمد ما را یک سابسکرایبی بکنید، یه لایک بزنید، یه کامنتی هم بنویسید.